با 3 قلم مواد و 10 دقیقه وقت یه شیرینی جذاب برای مهمونات درست کن. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 400 گرم بیسکویت رو با غذاساز پودر کنید. یه عدد موز درشت رو با چنگال پوره کنید و داخل بیسکویت های پودر شده بریزید و یک دست کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه. توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدیم. از مواد به اندازه گردو بردارید و گلوله کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. 200 گرم شکلات کاکائویی رو بنماری کنید و تو پک‌های بیسکویتی رو داخلش بغلتونید. و داخل ظرفی که نایلون گذاشتید بچینید. 1 ساعت داخل یخچال بذارید. روشو با شکلات ذوب شده که داخل قیف ریختی تزیین کنید و 10 دقیقه داخل یخچال بذارید. توی دهن آب میشه و طعمش خیلی عالیه. حتما این رسیپی رو تست کنید. قول میدم عاشقش میشین. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.